دوستای عزیزم سلام، من سمیرام و با یه ویدیو ایرانگردی جدید دیگه اومدم. این ویدیو با بقیه ویدیوها فرق میکنه چون که قراره ببرمتون به یکی از عجیبترین و متفاوتترین بازارهای ایران و اونجا رو بهتون نشون بدم. فقط همینو بگم بهتون که اگه به پرنده علاقه دارید این ویدیو رو از دست ندید. اما قبلش ممنون میشم حتما چنلمو سابسکرایب کنید و با لایک ها و کامنت های قشنگتون بهم کلی انرژی بدید. اگرم دوست داشتید میتونید با استفاده از دکمه تانکس منو دونیت کنید. ویدیوی امروز یه ویدیوی سفارشیه و من به درخواست این دوست عزیزمون آوردمتون بازار پرندگان زینتی. بازار پرندگان یکی از بازارهای عجیب و جالب ایران توی محله خلیج فارس تهرانه که توش انواع و اقسام پرنده‌های زینتی به صورت قانونی توی یه محیط خیلی بزرگی مثل یه بازارچه خرید و فروش میشه. البته بماند که به جز پرنده حیوانات دیگه هم خرید و فروش میشه. اینجا ساختمون اصلی بازار پرندگانه که 2 طبقه است و به جز پرنده همه لوازم و تجهیزات لازم برای نگهداری از پرنده ها هم داره. توی این بازار هر مغازه تقریبا به یه دونه پرنده اختصاص داده شده، واسه همین خیلی راحت‌تر میتونید اون چیزی که میخواید رو پیدا کنید و سخت انتخاب کنید چون تنوعشون خیلی بالاست و تصمیم گیری واقعا سخت. مثلا این عروس هلندی خوشگل رو ببینید که گونه های مختلفش اینجا هست و قیمتشون از 1 تومن شروع میشه. این مغازه مخصوص توتیاست و انواع مختلف توتی داره. شاید باورتون نشه اما این توتی آرا یا ماکائو 150 میلیون تومان فقط قیمتشه. خیلی هم بزرگه و صدای بلندی داره، یه جوری که صداش توی کل این ساختمون پیچیده. هر نوع پرنده‌ای که فکرشو بکنید با قیمت‌های مختلف میتونید اینجا پیدا کنید، از پرنده‌های دست‌آموز گرفته تا پرنده‌های کمیاب و خاص. به جز پرنده‌های خاص اینجا فنچ و قناری و مرغ عشق‌نیا هم داره که قیمتاشون نسبتاً مناسب‌تره و اگه پرنده‌ها رو دوست دارید اما شرایط نگهداری ازشون رو ندارید میتونید از این پرنده‌ها بگیرید که نگهداریشون راحت‌تره. متاسفانه شرایط نگهداری پرنده‌ها توی اینجا خوب نیست و پرنده‌ها توی قفس‌های کوچیک نگه می‌دارن. من خودم شخصا وقتی می‌بینم پرنده‌ها توی قفس نگهداری میشن خیلی ناراحت میشم. امیدوارم روزی برسه که دیگه حیوانات توی قفس نگه ندارن و آزاد بذارنشون. خب بیاید بریم طبقه پایین که بیشتر پرنده‌های خاص تو این طبقه. توتی سبز که به خاطر سخنگو بودنش خیلی طرفدار داره. من خودم واقعا دوست دارم یکی از اینا داشته باشم. خب یه چیزی بگم که سوء تفاهم نشه. اینجا فیلمبرداری از داخل مغازه ها ممنوعه، اما ما از چند تا از مغازه‌دارا پرسیدیم و گفتن میتونیم از بیرون مغازه ها فیلم بگیریم و مشکلی نداره. و اما یکی از خاص‌ترین پرنده‌های این بازار ایشون هستن که بهش پرنده توکا یا توکان میگن. بی سر و صداترین و بی‌آزارترین پرنده برای نگهداریه چون که منقارش بزرگه، نمیتونه توی خونه خرابکاری کنه. این پرنده خوشگلم اگه اشتباه نکنم ویدای بهشتی دنبالم باید باشه.
و توتی‌های برزیلی که توی انواع گونه‌ها و رنگ‌ها اینجا فروخته میشه. این هم توتی کاکادو یا کاکاتوه که یکی از جیغ‌جغوترین توتی‌ها شناخته شده. چه ژستی گرفته. جالبه که اینجا پرنده های تاکسیدرمی شده هم هست ولی نمیدونم فروشیه یا تزئینی. بیشترین نوع پرنده‌ای که اینجا من میبینم توتی برزیلی و عروس هلندیه. من سابقه خرید از اینجا رو ندارم ولی بهتون پیشنهاد میکنم اگه میخواید پرنده‌ای بگیرید و نگه دارید قبلش حسابی تحقیق کنید و بعد برای خرید بیاید اینجا تا خدای نکرده سرتون کلا نره. توی همین ساختمون اصلی هم دامپزشک هست که میتونید پرنده‌ای که میخواید بخرید و بهش نشون بدید و از سال بودنش مطمئن بشید و بعدش بخرید. عزیزم، عروس هلندی واقعا مهربون و نازن و نسبت بقیه پرنده ها راحت تر با آدم ها دوست میشن. دیگه طاقت نیاوردم و یکی از این توتی سبزا رو دستم گرفتم ولی خیلی بد اخلاقه و اصلا نمیذارم ازش کنم. اینجا بازارچه بیرونی بازار پرندگانه که قیمتشون از پرنده های داخل ساختمان اصلی پایین تره. ساعت کاری بازار پرندگان هر روز از 8 صبح تا 7 و نیم شب و متاسفانه برای اومدن به اینجا وسیله نقلیه عمومی نیست و باید حتما با ماشین شخصیتون بیایید. اگه قصد خرید پرنده دارید پیشنهاد میکنم در طول هفته اینجا بیایید تا بتونید راحت تر خرید کنید چون که آخر هفته مخصوصا روز جمعه خیلی شلوغ میشه.
اما بازار پرندگان یه قسمتی هم داره که مخصوص مرغ و خروس و کبوتراست. اینجا بیرون از محوطه بازار و کنار پارکینگ. خب دوستای عزیزم، مرسی که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم از دیدنش لذت برده باشید.